درود، وقتتون بخیر. امروز 22 نوامبر 2 آذر جمعه در خدمتتون هستم. بریم سراغ فارکس فکتوری. اخبار امروز چه کنیم ببینیم اخبار روی حوزه دلار چه اخباری اند و چه واکنشی ما باید نسبت بهش رو انجام بدیم. خب ما ساعت 6:15 گزارش پی‌ام‌آی بخش تولیدی رو داریم، شاخص پی‌ام‌آی ترکیبی و شاخص پی‌ام‌آی بخش خدماتی رو داریم. قبلیاشو بخوایم نگاه بندازیم، خب یکیش زیر 50 بوده، خب این به ضرر دلار به حساب میاد و بعدیا بالای 50 هست که خب به نفع دلاره. ولی حالا ما فورکستش هم داریم میبینیم، فورکستش هم همون جوریه، یعنی حالا پیش بینی هم که قراره بشه آنچنان تغییری انگار واسه ما نداره، یعنی خب عدد بالاخره تغییر میکنه، اما چون ما اخبار حالا اقتصادی مهمتری یا داریم توی بلند مدت، اینا میتونه کوتاه مدت تر باشه واسه ما. پس فعلا واسه حالا اخباری که هست، پیش بینی ها و قبلی اعداد به شدت به هم نزدیکه. توی کوتاه مدت تر چون زیر، حالا یکی زیر 50 یکیش بالای 50، من واسه دلار خونسا میبینم، پس روند قبلی ها میتونه ادامه بده. ما بقیه اخبار، حالا من کانادم بخوام یه اشاره بکنم، ساعت 5 شاخص خرده فروش خالص ماهانه ماه سپتامبر، شاخص فروش محصولات کارخانجات و شاخص بهای خانه های نوساز و دو تا یه لیبل قرمز دیگه هم داریم که شاخص خرده فروش ماهانه است که برای سپتامبر هست. ما بقیه اخبار حالا زرده و ما یه خبری هم حالا روی پوند انگلیس داریم، شاخص خرده فروش خالص ماهانه و سالانه رو ما روی جی بی پی هم داریم. پس دلار رو اگه بخوایم یه حالا خلاصه‌ای بکنیم، پیش بینی ها و قبلی اعداد نزدیک همن، یکیش زیر 50 پس به ضرر، یکیش بالای 50 پس به سوده. من اینجا خونسا میبینم، ولی چون از لحاظ اخبار بلند مدت تر دلار تضعیف میتونه بشه، پس من دلار رو ضعیفتر میبینم و طلا رو سعودی تر. بریم سراغ چارت طلا ببینیم چارت طلا تکنیکالی چه دیدیا به همون میتونه بده. این هفته حمایت شد، تقریبا 13 ساعت دیگه کندل هفتگی بسته میشه. امروز رو ترجیحاً میتونید حالا ریسکتون رو کمتر کنید. اگه موقعیت بده من تایم پایینترم چک میکنم که ببینم شرایط بازار چجوری میتونه باشه واسه تکنیکال. اما کلیات حالا هفتگی میتونه اینجوری باشه که ما هفته سعودی یاد پیش رو داریم، توی بلند مدت‌تر یکم این فاصله اینجا یه گپی افتاده، فاصله یکم زیاد شده. اگه اینجا سودش رو همچنان همینجوری خوب ادامه بده، من میتونم ببینم که کی جنسن از این جایی که هست پاشه رو به بالا حرکت کنه و تنکانسن هم رو به بالا حرکت کنه، خطوط و ابر همه چی رو به بالا حرکتشون رو داشته باشن، به شرط اینکه حالا این رو به بالا بخواد حرکتش رو ادامه بده. اگه یه کوچولو ریزشی شه، من نمیبینم توی حالا استراتژی خودم که بخوام شورتش رو اقدام کنم فعلا. کندل هیکنشی یه کندلی زده میشه که مثل اینجا، یه شادوی بالا پایین اگه من بتونم پیدا کنم، یه چی مثل اینجا کندل بلا تکلیفیه که بعدش هم از اینجا سود مثلا صورت گرفته. الان میتونه همین اتفاق بیفته، اومده یه اصلاحی انجام داده، میتونه به بالا حرکت شده باشه، به این لول هم برخوردشو کرده. پس ببین اینجا یه لول ما بود، اومد تستش انجام داد، پس من الان میتونم این لول رو حالا تایم پایینتر پاکش کنم. برم روزانه رو بخوام یه نگاهی بندازم، اینجا گفتم یه گپی هست و پرشه، خب پر شد، البته این توی یه ساعته بود، اینجا پر شد و رو به بالا حرکتش انجام داد، نوسانش انجام داد. از اینجا چون سنوکو اسپن آر شکسته، پرقدرت میتونه رو به بالا حرکتش رو انجام بده، بیشتر مثلا حرکت سودی کنه. اما یه لحظه اینجا قرمز شده، این میتونه یه دیدی یا به ما بده که مثلا اگه بخواد روند نزولی هم شروع بشه، به این صورت باشه که حالا مثلا این بیاد اینجا دوباره نوسان کنه یا رو به بالا بره، و اگه بخواد ریزش از این باریکی اب بخواد حرکت پایینیشو انجام بده. در غیر اون صورت من همین نزولی، ببخشید من همین سعودی میبینم. سعودی هم بود 93 63 سعودی بودن، اب سعودی بود. حالا تو کوتاه مدت تنکنسن و کی جنسن نزولی شدن که الان هم میخوایم ببینیم که کراس میخواد صورت بگیره. از طرفی هم کی جنسن خب فلت شده بود، ما ضعفش هم دیدیم، الان تو ADX ضعفش هم داریم میبینیم. ابرم انگار میخواد حالا سویچش انجام بده. ببینید سنوکو بی رو به بالا، اسپن بی رو به بالا داره میره، اسپن آ هم رو به بالا، اینا کراسشون رو میتونن انجام بدن. پس من سودش رو میبینم توی روزانه هم، اما هنوز دو نقیض روی ایشوموکو زیاده و پارامترهای مختلف رو چک کرد و تصمیم درست رو نسبت بهش گرفت. من بخوام اینا تحلیل زمانی ها بود، من بخوام حالا یه نگاهی هم بندازم اینجا 4 ساعته رو،
خب من لول به لول داشتم واسهتون تحلیل میکردم. اینجا رسید، بعد اینجا مثلا من گفتم میتونه تا اینجا حرکت کنه، تا اینجا حرکت کرد، یه ریجکتی شد، دوباره تا اینجا رفت. ببینید اینجا هم دقت کنید، مثلا این 26 تا فرض مثال بگیریم، ما 25می رو باید در نظر بگیریم، یعنی اینجا اینی هم که مثلا من اینجا گذاشتم و یه دونه مثلا برگردیم عقب، مثلا بیاد اینجا که مثلا تحلیل زمانی ما درست کندلش نشون بده. الان میبینید اینجا روند سودی بود، یه دونه قرمز اینجا زد، حالا مثلا میتونه برسه اینجا یه دونه قرمز بزنه، یه دونه حالا دو سه تا رنج بزنه، میتونم کلا روند برگرده ریزشیشه. توی 4 ساعته من دارم چی میبینم؟ توی 4 ساعته کلیات سودی، خیلی 4 ساعته به نظر من خوبیه، میتونه واسه ما داشته باشه طلا. اگه از اینجا حالا شکسته میتونه رو به بالا بره، مثلا تا اینجا بره، اینجا بیاد پول بک بزنه رو به بالا حرکتش کنه. نه میتونه حالا یه نوسانی تا اینجا داشته باشه. معمولا اینجا کراس حالا ابر جایی هست که جذب کننده باشه و رو به پایین حرکت بده، اما در اکثر مواقع اینجوری نیست که حالا مثلا حتما بخوره بهش، حتما تستش کنه. مثلا میتونه اینجوری باشه این بره بالا تا اینجاها، مثلا بره به این نقطه که رسیدی یک هم مثلا ریزش شه، بعدن مثلا بخواد حرکت سودی شده دوباره ادامه بده. مثلا من بخوام بهتون یه بار دیگه نشون بدم، مثلا میتونه اینجوری بره بالا، اینجا رنج بزنه، به کراس که رسید مثلا بیاد اینجا پول بک بزنه، بعدن رو به بالا حرکت کنه. قاعدتا همیشه جوری نیست که مثلا بخواد بیاد اینجا رو تست کنه، میتونه بالاتر باشه ولی خب چون جذب کننده است یکم رو پایین جذبش میکنه. فعلا همه چی سودیه توی 4 ساعت، من نشانه نزول نمیبینم واسش. بریم 2 ساعت هم یه نگاهی بندازیم. 2 ساعت هم به همین صورت همه چی سودیه. نگاه کنید اینجا وقتی کراس انجام شد، دقیقاً اینجا که حالا کراس ابره، ما داریم میبینیم که یکم رو پایین جذبش کرد و به بالا رفته. اومده تستش کنه؟ نه، چون کل خطوط زیرش بوده و حمایتش کردن. الان چیزی که من دارم میبینم اینه که اینجا رو شکسته، میتونه این شکستن حالا پول بکش بزنه رو بالا بره، میتونه نه بالاتر بره و حالا به اینجا برسه، به حرکتی ها بزنه. فعلا همه چی خیلی سوده. خوبیش اینه که کراسایی که انجام شده، کراسایی که حالا توی 2 ساعت انجام شده، همگی نزدیک به هم و قدرت روند صعود نشون میده به ما. اینجا کراس نزدیک بوده، اینجا کراس نزدیک بوده، همه اینا خب قدرت روند نشون میدن. من اینو پاک کنم چارت خلوت‌تر بشه واسه ما. پس فعلا 2 ساعت ما هم سودیه. بریم 1 ساعته، بخوایم یه نگاهی داشته باشیم به 1 ساعته. به اینو من دیگه پاک میکنم، اعتبارش واسه ما دست داده دیگه، روند رفته. من توی 1 ساعته حالا تو 15 دقیقه سیگنال بوده، بهتون گفته بودم بعد از شکستی مثلا اینجا میتونه موقعیت خوبی به ما بده. اینجا شکسته شده، با استاپ اینجا ما میتونستیم تا همینجا پوزیشنمون رو داشته باشیم. خیلی به نظر من پوزیشن خوبی هم بوده، هر کسی که گرفته واقعا سود خوبی ها کرده. خب اینجا هم اعتبارش واسه ما از دست داد دیگه اعتبار آنچنانی واسه ما نداره. اینم من پاک میکنم واسه تون. 1 ساعت یه روند سودی یا بوده، اینجا ریزش بوده، یه روند سودی یا بوده. انتظاری که من الان میتونم داشته باشم اینه که یا رنج بزنه بعد ادامه روند سودیشا بره، یا حالا یه اصلاحی انجام بده که اخبار اصلاحی رو به من نمیدم. پس فعلا 1 ساعت هم من سودی میدم. مثل بیت کوین، اگه تحلیل بیت کوین هم نگاه کرده باشید، به دلیل اخبار و تنش هایی که حالا هست، ما داریم سودو توی همه حالا دارایی هایی که معتبر به حساب میان. ببینید آلت کوین مثلا ریزش میکنن به دلیل اینکه معتبر نیستن، ولی بیت کوین دیگه اعتبار خودشو نشون داده. من لول ها رو نشون بدم بهتون، لول های پیوت پوینتی، و بعدش هم بریم سراغ تارگت ها. تا اینا لول های پیوت پوینتمونن. ببینیم که چه تغییری رو میتونم به همون نشونم. خب من بهتون گفتم 1 ساعت فعلا سودی نشانه نزول به ما نمیده. تا زمانی که نشانه نزول نده ما باید صبر کنیم. اینجا مثلا میتونه یه نشانه نزول بهمون بده، این اعتبارش هم از دست داده، خب دیگه رد شده. پس اینجا میتونه یه جایی باشه واسه نشانه نزول، در غیر این صورت باید صبر کنیم تا نشانه نزول ببینیم. پس ما فعلا دیدمون سودیه. بریم نیم ساعته، بخوام مثلا نیم ساعت خب داده آنچنانی بهم نمیده واسه تارگت گذاری، ولی واسه حالا دید نیم ساعته اینجوریه که روند سودی اینجا اومده یه بار حالا میخواسته یه تست بکنه ابر رو، دوباره سودی شده، باز میتونه بیاد ابر رو تست کنه. ابرم باری که فعلا خطوط فلت شدن، ما هم شکلی اجزا رو داریم میبینیم توی 63 کی جنسن و تنکانسن. اگه بیان خطوط از اینجا بخواد رو به پایین حرکت کنه، اینجا یه حمایت چه میتونه رو به بالا حرکت کنه، یا نه بیاد از اینجا حمایت چه رو به بالا حرکت کنه، نه میتونه نوسان کنه و رو به پایین حرکتشو انجام بده. پس واسه ما فعلا چیزی که نیم ساعته داره نشون میده اینه که شادوی بالایی زیاد داره میزنه.
ضعف روند سود داره کماکان واسه ما واضح تر میشه. وارد منطقه اشباع هم شدیم، اما این دلیل بر حالا اینکه ریزش شه نه نداره فعلا. تا زمانی که خلافش به همون ثابت شه ما ریزشی رو فعلا نمیتونیم روی طلا ببینیم. من واقعا ریزشی رو نمیبینم واسش. بریم 15 دقیقه ببینیم 15 دقیقه چجوریه. کندل دارم عوض کنم واسه ریزش. من بخوام سیگنال بهتون بدم این لولش یکم بیارم پایین‌تر. میتونه واسه حالا ریزش جایی که خوب باشه واسه ما اینجا باشه. اینجا دقیقا میشه حالا بعد از شکست سقف ماهانه. میتونه اینجا لول خوبی باشه واسه ریزش. واسه لانگ هم بعد از اینجا که یه بیس یا حالا توی 5 دقیقه بیشتر میشه دید، بعد از اینجا میتونه جای خوبی باشه واسه ما. پس توی 15 دقیقه نیم ساعت ما ضعف رو داریم میبینیم توی روند سودی. این ضعف میتونه حالا یا اصلاح باشه یا ریزش باشه، ولی چون اخبار مثبت واسه طلا من ریزش نمیبینم، میتونه اصلاح باشه. پس واسه لانگ اگه خواست رو به بالا حرکت کنه، ابر اینجا رو شکسته، این یه پوینت مثبت میتونه واسش باشه که جنسن هنوز نشکسته. رو به بالا بخواد حرکت کنه، بعد از اینجا موقعیت خوبی میتونه بهمون بده. واسه شورت هم بعد از شکست سقف هفتگی رو به پایین میتونه موقعیت خوبی باشه. چرا بعد از اونجا؟ چون میتونه سقف هفتگی یا مثلا یه جور پول بک در نظر بگیری، بعد از اونجا مثلا بخواد چیز کنه. اینجا فاصله خوب نزدیکتر هم میشه، مثلا میتونه بیاد اینجا پول بک بزنه رو به بالا بره. دید خیلی خوبی طلا الان بهمون داره میده. من چیزی که الان تو این ساعت دارم میبینم سودیه، ولی ممکن یه ساعت دیگه 2 ساعت دیگه حالا دیدم عوض بشه. پس اینو در نظر داشته باشید که اعتبار حرف من به الان شما پیش بینی و مثلا اون لحظه بعد نگاه کنید. این چیزایی که من دارم میگم یه جور پیش بینه، ممکنه یه اتفاق دیگه ای رقم بخوره. پس اعتبار حرف من به الانه. خودتون باید نگاه کنید، خودتون در قالب استراتژی خودتون دقت کنید. اینا حالا تارگت هایی که من میگم اگه اتفاق بیفته اگه اتفاق نیفته، من نمیدونم چرا با اطمینان خیلی میان صحبت میکنن. بریم ایندکس دلار هم بخوایم یه نگاهی بندازیم. ایندکس دلار سعودی رو فعلا داریم میبینیم که من فکر کردم باید ریزشی باشه. حالا اگه ریزشی هم نباشه من فکر کردم باید حالا رنج باشه، چون طلا هم سعودیه. ولی خب این تارگت هایی بود که ما گذاشتیم داره تارگت های ما رو تست میکنه، چون هنوز چیزشون نکرده پس هنوز اعتبارش واسه ما داره. من روزانه رو یه نگاهی بندازم، سقفی صد راهش نداره، این مثبته. 4 ساعته سقفی صد راهش نیست قاعدتا، پس اینم مثبته. اینجا واسه ما کراس انجام دادن، کراس برابری بوده، کراس قویه. کندلی هم که الان داره زده میشه کندل قویه. خطوط شیب دارن، ابر شیب داره، حمایت رو دارن انجام میدن رو به بالا. روند قبلی روند رنجی بوده، نسبت کندل قرمز به سبز کمه. پس ما ایندکس دلار سعودی رو فعلا داریم میبینیم. من برم یک ساعت هم یه نگاهی بندازم واسهتون. به سقف هفتگیش که رسید یکم رنج زد، ولی پرقدرت داره میشکنه رو به بالا میره. هرچی این شارپ تر باشه، دیدی که الان به من داره میده اینه که این شارپ هم میتونه بریزه. پس من تحلیل نکنم فعلا میتونه بهتر باشه، چون الان خیلی نوسان داره این تغییر میکنه. پس من تحلیل نمیکنم، این میتونه ریزش شه و تحلیل من اصلا کلا برقرار نمیشه. پس نمیتونم چیز دقیقی رو بهتون بگم. مثلا اینکه اینجا من بگم سعودیه، اینجا مثلا من بهتون بگم سعودیه رنج شده، الان میتونه همین اتفاق واسه ما رقم بزنه. تا این پایینتر من تحلیل نمیکنم، تا این بالاترم 4 ساعت رو بهتون گفتم. روزانه رو هم بخوام بهتون بگم، اینجا لول های مقاومتی ما از هر کدوم اینا میتونه ریجکت شه، نه میتونه رو به بالا حرکت کنه. تحلیل زمانی هم من بخوام دخیل کنم توی کار، از اینجا 17 تا میتونه اینجا باشه، یه دونه میمه عقب‌تر اینجا، اینم 25 تا اینجا. خب اینم شد. حالا تحلیل زمانی ما بعدم 52 هم میکشم واسهتون. پس فعلا میتونه روند سودیشو انجام بده واسه ما تا زمانی که بخوره مثلا اینجا و یا رنج بشه یا ریزش شه. فعلا بخوام من مثلا اینجا هم تحلیل زمانی رو ببینم گذشته ازش یا نه. اینجا این کراسه بوده 52 میشه 51 دقیقا همینجا هست با این کندله. اینم پس بعد دقت کنیم 2 3 ساعت دیگه این کندل بسته میشه. اینجا هم نقطه مهمیه واسه ما، همین الانش هم میبینید کندل مهمیه واسه ما شکل داده. پس طلا رو من واسهتون تحلیل کردم دیگه. تارگتاتون رو دارید، موقعیتتون رو دارید واسه حالا شورت و لانگ. فعلا من دید لانگ رو نسبت بهش دارم، به شرط اینکه لانگ هم برقرار باشه. نه اگه همین الان مثلا 15 دقیقه رو دارم میبینم، این حالا میتونه نگاه کنیم داره از این کانسن حمایت میشه، حمایت نشه لول بعدی ما کی جنسنه
که جنسن حمایت نشه، ابر حمایت نشه، دیگه ما لول بعدیمون رو اینجاها داریم. پس باید صبر کنیم. فعلا داره تن کانسن حمایت میشه ولی داره کندل ریزشی یا واسه ما شکل میده. کلیات سودیه ولی خب میتونه اصلاحیات داشته باشه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد میتونید لایک کنید، سابسکرایب کنید کانالو. اگه نظری انتقادی دارید میتونید تو کامنت ها واسه من بنویسید. با سابسکرایب کردنتون یه حمایت بزرگی از کانال میکنید. اگر هم تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.